ماها راستی دوشات سوزن شکم پولی که درست کنه چاش کی؟ من هردش؟ نه خداییش یه تیکه چون هم زیل نه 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 در دیگه برا ما از موقعی که به اومد تلفن خیلی بش وابسته بودیم مکلری واسه این بگم به درد خورش نشد صبحگی به صبح کاملا نه این دایی داره ایدی گم یه دقیقه برش بیارش ایدی به انفام مریض ما حالا چون من کار کنم دست اگه بردنش بیمارستان خواستم چی بیارم مامان؟ تنش کردن؟ نه یه تیکه تو الان تو خیلی خیلی بدون و ماسکار خردی؟ نه جگر گوشه مامانه ایلینا خانم درستی با میدی سلام علیکم حال شما احوال شما چطوری شما قربونتون برم داریم چی کار میکنیم؟ داریم غذا میخوریم درست میکنیم نداری بودی؟ نه سلام علیکم شهستی خانم بهتری ایدی؟ کجا بودی؟ من باز بیرون نه کجا رفتی؟ نه من اینم تنگ شده برا کجا رفتی؟ نه کجا رفتی؟ یا قربونه میشم بیا ماما غذا بخوریم خونه زنده این را چی کار کردی مامان؟ ها؟ ها؟ غذا خوردی نه؟ چی خوردی نهار؟ آدم؟ نه نه، نهار این کاره کجاش نشکن. خوردی؟ اینه کاره بیا بیارش ما پر پشقاب تو بردارم آمده شماره من نداری نه بگو نه اون کوته آب بابا بر کوی نیتیم بابا ایدی مگو بلنس اینم برای من تنید ماما پامایی میخوره ماما چارزوری بشی چارزوری بشی نه میخوالم دست من یا بابا از دست من یا از دست بابا مامانیسی من خوشمزه دادمش آره مامانی
جمع خودتو بکش کنم تا بری مسیرها بگیرمون بیاد الو چند روز خوش کنم سیلنا میرم چه خبر که تو این بار رای بیمارستان نه خودم چه بی؟ مریض بیام کنم بدنم بیخوام نسون نویلی؟ دلت درده که یا یه چیزی؟ جان درد ای بابا دارم چند تا سراسی زنده کم بهتر رو بیام ولی همچنان بدنم درد مثلا در صبحی که اومدی میلان خیلی صبح کنسه چه بود بلاده هیچی کنی؟ هیچی مامان ها لنا رن و سرک رو خرید کنن لنا موز خیلی دوست داره بعد میخوام یکم خوش کنم سیش تا بیا مامینی موز دارم مامینی موز دارم با تو اخ بدای که دیر یه سره بات گو بابا باید نشون نه نظر پله تا هم یکی نبودم نه خود رو نه اگه خواست بعد دوباره چی کنی؟ آقا ایدی نیتنو یه بزن دستت نمیشکنم بعد خواهشه مثل مواد دیگه چطور؟ خوبه؟ نه نور نمیتونم خوب منی؟ آی نور ببینم اینه اینجا دکتر هم چه؟ باید بیشتر بخواد درسته ایدی فشارت بسته بدنت یخ یخ به نظام کمخونی داری چون جلوتر سیاهی رهنه نه این محیط سایه رفتن داخل جرمان فکر نمیکنم دکتری؟ نه میتونم خبرم سیت سرون سودم میسونم نه خوزده هم فکر کنم یک
یکم بدنت گرمی بود. ها دستم همه جام دردی که خب ماساژت کن. نه خوبه. حالا فاطمه ها. من سرمو مالی نردیزه. چه؟ نردیزه. کوره دیزیش؟ سپوزشو بسته دیده دارم. کورو. مامان کورو. کوچه. کوچه. الان خیابونم مورد ادراز. یا خدا دوباره مامان. ای دوباره. بیا فاطمه. خب کوره ماسا ایگو با ماما کوکوچه بردنش. ها؟ ما کوکوچه قشنگ حرف بزنی من کوکوچه نگی ما. کوکوچه ما الان بخوام. وای چه کنم یا خدا من دیگه دوباره ما بردیم زنگ بزن سردن. گوشی کوره نه. چی دار؟ نه. چی دار؟ راست کنم دیگه نامور از دست کنه جوزور من ازشون نرسید. واه مامان دوباره ما بردن خیابون الان درایت نیستش نه. Puro. نه میگم من کوچه خاله اصولی نه یکی دو تا نفر دمپوسشون بسته بیلو نان برداشتن برده. Hala خیلی puro. پاپرام بینا من پیاش کنم یا نه؟ Está como una bola, pero sabré. آره نه مهدی تو بیا. Então hada kan ultra para mamai bolira. بیا با ماشین بریم بیا تا با ماشین بریم دنبالش یا خدا ایدی برم برم فقط بریم چه لانه ریسه؟ نه هر جای ری برم وای دوبارم وای یه لحظه چه لانه یه گزارشی کن وای دوبارم برو بجردی نگردش وای برام کوره نه کی برده نمرونت رو امامان بپرس بینیم دیان چه دقیقا ما خواستم متوجه نوبیم که چه هستن برم کلانتری اول گزارش سری چه لانتری بریم خود تو باب رو اول بپرسی بینیم مشخصاتشون رو بسونی خود دیگه بگیری چه رو وای برام وای خدا دوره نیست چیزی نیسته دیدای بود وای خدا دیدای بود ناراحت نبود وای خدا اگه ده پیداش نکنم چه راست وای. میشه وای ایدی زیبره ایدی درستی بود دیدای بود چه نیش درستی ها بود بچه من نیست الان با ناراحتی تو عصبانیت تو درستی بود درست خدا برم بیام پارچه ناربه تمویل دار پارچه کنه چقدر دیر اومد نه باید صورت رسه بنویسه کسی نرخ نیست ناسو شکایت کنه فقط صورت رسه بینیسش بسنش بده و بید فکرم اومد
شد صورت درست نوشتی؟ درآمد تشکیلنامه چیزایی که به کلیدارم جواب نیست. یا برایمتش؟ دفترش؟ یا شاید دادگاه بود آقا. ترباره تا برم دفتر. دزدیتر از اینه و خیابون جا ناره فاطمه. والا بخواهم خم ناراحت پله نان خواهم بیشتر همه خواست. یه احتمالا کار آشنای چیزی بود. گیره دارم که آشنا بود. این همون محمد بارون باید وکیل با زندانم چطوری بود؟ نه نیو بود. آدم اجیر شده بود بازار. چقدر بدبخت ببینید چند سال تاوه. خدا بزاری مستنه همون ماشین پارک کنم واسه خیابونه. ایگو با 24 سال به دوزیان بگذاره گفت بابا طرف خمون برداشت بردنش ایگو نه تا با جنگ دعوا و ازار تا هر تا یه پرونده ایزی بود تشکیلان گفت باید ما بیایم تحقیق کنیم تا بین آمد که به تحقیق کنیم کار قانونی خوشونه دارن انجام بابا تو ناراحت نبید باید سردا قامشتی بیارن سرپوزه تیمون بیخوالینا لاغری ستابیه مخاطر جورم همش منیش که همین پوچه نگرد سی چه آواسته دارم دستش من دستم بیه ها چه کسی هنه همون چون هستم کی تو کسی خصومت نوشته میشه؟ با کسی خصومت نوشته نوشته؟ نگاه کار نمیده فاطمه خشی که به زندانه و اینکه به چی رو نبید شمدوان نیه احتمالا جلسه ای چیزی یا اینی نبود اصلا چون دو سری اومه هونه نه همه چی نکشی بالا همه درد سر از استاد خشی
سمیه فاطمه شاید بگم یه وقت یکی نجیر کرده بود نه من همینه گم خوشم چه زندن رو رفیقی تیزی مثل سری که من چیپ شده زین خدا شجا همینه اصلا هیچ خود ناراحت نکن با تو خوب ناراحت نکنم داشتم میگم دزدی بردن اگه بردن کلیه شده رارن چه؟ اگه الان نبینه مش چه؟ همه که بود دراستی کاری دستی بعد انجام بگیر نظام بس با امیر انظامی بردم گوششون بتونه همه یکی نره نموش کی برم؟ نموش نهاره آده که نموش کی برم؟ دوری نیست قصه نخند هیای بود نیست ناراحتش ایدی نبود بچه منی مخمم اصلا مخمم ناراحتی همه ناراحته خبرندم تو ساری گیرینم یه سراغی ها بشد نه برم چی کنم دور باید برم بابا بچه بردم متجگم چه مطمئنم از خرید اینه یه اتفاق تعلیم فقط ما با منتظری بیم به چیل جواب ببینیم استعلام جلو ببینیم دادگاه این پوفیود آزاد رو بیه یا نه حالا من آزادم که نبویه او باید یه وقت بینی از یه طریق دیگه خاطر ما با بسپرش قانون ما این شهر کوچیک نیست چی ما بگیم یه دی یک مثلا در یه جای بریم پیداش کنیم این همه جا ما بریم کور بگردیم حالا خود نیر انظامی هم خوش در جریان پلیس بیکار می نشینه بگم چه شما خود تلاش خودتو نکردیم پلیس هم بالاخره چه تلاش کشته کنه انشالله پیدا کنه ناراحت نبود هممون هم ناراحت نبود چه بکنیم؟ یا آبخواه بخو یا خورده بخو خیلی از سالی گلش رو پرسیم دارم یه پیام دام و این من خطرم نچیدم تو به چی دزنگ نزد جواب نه؟ به چی بخوره یا؟ صحیح را دوباره است دوباره دیدیم ای بیام منو بینن یا بلای سر دوران بیارن چه؟ فیلم دیگه برو بیا چه کنم؟ بابا نترس بهتر بریم نواتش یه آدرسی و سگی پرسه میره بنده خواهم خوش کاری نیست شاب غد
در چون جوش به آدرسی چیاش داشتم الان چه کنیم مثلا وای برو تا اول خود بابره از همه چه کاری هم مقام رنده توی زنه تو چه کاره؟ خیلی مثلا ما برام اگه بگم جود کنیم ها؟ تو دنیا من برم دربه بدش دربه حالا یالا بفهم مادرت میدونه؟ در آره بفهم خوبی؟ سلام خوبی؟ سلامتی؟ مبینه سلامتی خبر؟ دیدی؟ تو آزاد و بیا زندان یا نه؟ نه والا مدرگان در مستری آخری گان خبر نمارم دیگه چی ها بیا اوشی ماسترزار دستم تو بیا اونه کنه بی هیچی فقط خواستم بینم محمد از زندان آزاد و بیا نه کارش داشت نه اتفاقی هم نبسته والا نه در مستری آخری گان نه کاری باش دارم نه خبرش دارم نه در زنج مستری هیچ در خبرش دارم خود پیداش نچیدی؟ نه زندان میخواستم فقط ما میرم و زندان آزاد و بیانن در کارش نشد مبتنه و محمد فقط خواستم من زندان آزاد این دینا و مال منتظر ایدی تابر من خب کار داری ما بریم؟ حالی خوبه؟ ها خود سلام داره خدمت نه نوردی ببینیمش نه فقط ما میرم نبوشه گیره و خواستم میرم یه دونه بیارم گیرش نه والا نومت ما اصلا خبر همش نمیده همون سانو چی دیستید گرمی چستید گم اونو نده معنو نستم نه دست در نکنه خیلی به در بخیر اشنا روسیان چردی مبارک بود قربونه دای دل نگار دل روسی چردی بله دستتون در نکنه خب یه خدایاش هفته رسید خب بهتره خدا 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 بخش سلامت مامی احساس اون موتوری که من هونشونه یه ربطی به همون موتوری هست که دور مده زنان و مثلا گم نه با همه تر دزی بچه دیاوی سمر با خیال راحتی زش مهیم چون الان موقعی نیست که و دزنین دور اون گذاشته فعلا عکسش اگه رویم عکس موتوری نه خیلی خانه بده به کی کنه شماره پلاکش هم گیرایم راجی بجره شاید نه اشتار میشه